کشته شدن رئیس میکانیزم تقویتی وزارت صحت‌عامه در کابل. گردآوری کمک برای طالبان در شماری از مسجدهای پاکستان. رخصتی خوابگاه و دختران بی‌جای در کابل. مسمومیت دختران مکتب در بامیان. یافته‌های حیران کننده پلیس در این مورد. همچنان قیام دکانداران و تجاران شاداب ظفر علیه حسیب قوای مرکز. جواب آنی حسیب قوای مرکز که همه را به حیرت انداخت. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از کانال سمارت پلاس خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال را نیز سابسکرایب کنید. مقامات محلی بامیان افغانستان از مسمومیت 12 دانش آموز دختر در این ولایت خبر دادند. به نقل از سلام وطندار، مسموم شدگان دانش آموزان مکتب دخترانه کارته سال بودند که به گفته مسئولان صحی ولایت بامیان به حالت دلبدی، ناآرامی و نفس تنگی به شفاخانه ولایتی منتقل شدند. عصمت الله ادیب، طبیب شفاخانه بامیان، گفته است که حال 9 تن از این دانش آموزان خوب است، اما 3 تن دیگری از آنان باید هنوز زیر درمان و مراقبت صحی بمانند. آقای ادیب افزود این رویداد حوالی ساعت 12 چاشت امروز در صنف 11 مکتب دختران کارت سال در مرکز بامیان در حال رخ داده است که کارمندان بخش مبارزه با جرم‌های جنایی فرماندهی پلیس بامیان از این صنف یک بوتل اسپری به نام سسر پیدا کردند. سرطبیب شفاخانه ولایتی بامیان می افزاید تثبیت و شناسایی آن بوتل نیاز به دستگاه و آزمایشگاه پیشرفته دارد که در این شفاخانه چنین امکانات فراهم نیست. ایوب امیری، رئیس معرف بامیان، نیز این رویداد را تایید می کند و می گوید که پلیس بررسی هایش را آغاز کرده است. رئیس معرف بامیان می افزاید که 2 رویداد مشابه دیگر نیز، یکی در مکتب متوسط سراسیاب مرکز بامیان و دیگر 2 روز پیش در مکتب دخترانه مرکز پنجاب رخ داده است. همچنان رخصتی خوابگاه و دختران بیجا در کابل. تعطیل شدن مکاتب و دانشگاه ها زندگی را برای دانشجویان دختر در افغانستان سخت تر کرده است. به نقل از صبح کابل، پس از آن که وزارت تحصیلات عالی افغانستان در هفته گذشته دانشگاه‌ها و مکاتب در 16 ولایت کشور را به دلیل شیوع ویروس کرونا رخصت اعلام کرد و خوابگاه‌های دولتی نیز تعطیل شد، دانشجویان و به ویژه برای یافتن جای با مشکلات جدی روبرو شدند. دختران به دلیل مسائل سنتی نیز بسیار به سختی می توانند خانه کرایه بگیرند. مریم، یکی از دختران، گفته است که در حین جستجوی خانه با سخنان بی‌ربط و مزاحمت از سوی کارمندان دفاتر راهنمای معاملات روبرو می شوند یا هم از سوی مردم با الفاظ بد بدرقه می شوند. روز شنبه مدیر لیلی آمد و گفت که هرچه زودتر لیلی را تخلیه کنید، چون بیشتر شاگردها جایی برای رفتن نداشتند. تا یک شنبه اجازه دادند که در لیلیه باشیم. روز یک شنبه همه شاگردها از لیلیه خارج شدند. از زمانی که آمادگی کنکور می خواندم تا حال که 5 سال می شود، سرگردانی های پیدا کردن اتاق را تجربه می کنم. گاهی رخصتی های بی موقع دانشگاه و خوابگاه باعث شده برای ما پیدا کردن اتاق مشکل باشد، چون یک باره زود اتاق پیدا نمی توانیم. هرچند در بخش های از کابل و ویژه در ناحیه 3, 5, 6 و 13 خوابگاه های دخترانه زیادی است، اما بلند بودن هزینه زندگی در این خوابگاه ها باعث شده که شمار زیادی از دختران دانشجو نمی توانند در آنجا زندگی کنند. مریم میگوید که در دایکندی و اینترنت دسترسی ندارد و همین باعث شده است که با همه سختی که زندگی در این اتاق برایش فراهم آورده، او که تنها عکس مستر درسیش مانده، ناچار است برای نوشتن پایان نامش در کابل بماند و این روزهای گرم و کرونایی را با دوستانش در اتاق کوچکی در غرب کابل بگذراند. یک حزب سیاسی در پاکستان گفته است که در شمار زیادی از مسجدهای پاکستان برای تقویت تحریک طالبان افغانستان پول گردآوری می کند. به نقل از یک ایمل ولی خان، رهبر حزب
امام ملی پاکستان میگوید در بسیاری از مسجدهای پاکستان برای اینکه طالبان تقویت شوند پول جمع آوری می شود. ولی خان از دولت این کشور خواسته است که تا جلوی این اقدامات را بگیرد. به باور آگاهان حالا که گرمی هوا سبب شده تا مدرسه های پاکستان تعطیل و طالبان هم در میدان های جنگ افغانستان سرازیر می شوند، این کار بدون پشتیبانی دولت پاکستان امکان ندارد. وزارت صحت عامه می گوید که سلیم رسولی رئیس میکانیزم تقویتی این وزارت کشته شده است. گزارش شده است که وی در شهرهای کابل پروان در ولسوالی قره‌باغ توسط طالبان ترور شده است. این وزارت با خانواده رسولی غم شریکی کرده است. در پیام وزارت صحت عامه در مورد زمان و مکان ترور آقای رسولی چیزی گفتن نشده است. و در پایان، تلویزیون یک افغانستان روی صفحه فیسبوکش نگاشته است: دکانداران خواه مرکز در کابل می گویند که در پی باجخواهی 30,000 دلاری از سیب نام مشهور به سیب خواه مرکز از هر دکاندار، آنها دکانهایشان را از چند روز بعد این سو قفل انداخته و دست به اعتصاب کاری زدند. پلیس کابل می گوید که آنها با مغازه‌داران در تماس هستند و به کسی اجازه باجخواهی و قاضی را نمی دهند. در پاسخ به این پست، آسیب قوای مرکز روی صفحه فیسبوکش نگاشته است: قابل توجه دوستان و وطنداران، اخیراً باز توطئه‌گران مرا به اتهام باجگیری زبان زدن مردم ساختند. پشت این دسیسه ها بدون شک بخشی از حکومت هم دخیل است. اگر دخیل نیست چرا درست تحقیق نمی کند و کسی که از آدرس من متضرر است وانمود نمی کند؟ این چند دکانی که بسته شده همه به فرمایش رئیس اتحادیه بسته شده و رئیس اتحادیه هم به فرمایش حکومت عمل کرده. این پست را به خاطر اطمینان دوستانم کردم، نه به خاطر این که من از کسی و یا مرجع نگرانی داشته باشم جز از الله بزرگ. با احترام، مسیب قوه مرکز، قمندان ضد استعمار وطن. تشکر از توجهتان. برای بهبود مطالب و ویدیوهای ما لطفا نظریات و پیشنهادات خوبتان را با ما در میان بگذارید. تا ویدیوهای دیگر، الله نگهدار. کامگار و سرفراز باشید.